الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وخاتم النبيين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين بسلام ودرود خدمة شما بینندگان عزيز هر جا کسید براتون آرزوی خیر و خوشی و سعادت میکنم. خداوند در اولین آیاتی که بر پیامبر اکرم نازل کرد فرمود و ثيابك فطهر، لباس تو پاکیزه دار. و از اوصاف مهمی هم که در مورد بهشتیان میگوید ازواج مطهره، و در مورد قرآن کریم هم باز کلمه تطهیر و مطهر به کار رفته است. ملائکه ای که قرآن را حمل میکنند فرمود مطهر هستند، و در مورد تطهیر و پاکی و طهارت و پاکیزه بودن آیات و احادیث فراوانی آمده است. جایگاه طهارت و پاکی و انواع اون و اقسام اون و اهمیت این موضوع رو در برنامه امروز مورد بحث و بررسی قرار میدهیم. مهمان گرامی برنامه جناب شیخ عبدالله کشتکار هستند. السلام دارم خدمتتون، از این قبول زحمت فرمودید بسیار متشکرم. علیکم السلام. سلام علیکم با بینندگان، بفرمایید. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. بنده هم به نوبه خودم خدمت شما سروران گرامی عرض سلام و ادب و احترام دارم. السلام علیکم و رحمت الله تعالی و برکاته، و همچنین خدمت شما استاد بزرگوار سلام عرض میکنم. خسته نباشید و در خدمت هستم. زنده باشید. بحث طهارت و پاکی خیلی موضوع مهمی هست، از جهت اینکه حتی در کتب فقهی هم جزو اولین بابی که میارن باب طهارت هست. خیلی ها شاید به دید کوتاه‌تری به این موضوع نگاه میکنن، و اون هم فقط دید احکام شرعی که مرتبط به وضوع و مرتبط به غسل هست، و همین اکتفا کرده میشه به این بحثی که در معروف است در ابواب فقهی، در حالی که در قرآن کریم اوصافی است برای خیلی موارد دیگری هم به کار رفته است. تا جایی که مسئله تطهیر دل، مسئله پاک شدن انسان ها، مسئله در جایی که بحث زکات هست میفرماید زکات ازشون بگیرید تا اینها رو پاک کنی، میفرماید چشم هاتون رو جلو چشمتون رو بگیرید ذالک از کالکم و اطهر، و همه این موارد وجود داره، در حالی که نمیشه اون رو اختصار کرد به یک باب مشخصی از ابواب فقه. یعنی در واقع میشه انواع و اقسام مختلفی هم داشته باشه که امروز در برنامه امروز به اون اشاره خواهد شد. ابتدا وارد مبحث طهارت بشیم، معنی و مفهوم این واژه چی هست؟ بله. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. همونطوری که اشاره فرمودید، بحث طهارت یک بحث کامل و کافی و وافی و یک بحث زیبایی است که هم قرآن کریم به اون اشاره کرده و هم نامی و ذکری و یادی از اون هم در سنت پاک نبوی هم داریم. اما قبل از اینکه همونطور اشاره فرمود وارد اصل مبحث بشیم، اینو طهارت و به لحاظ لغوی و شرعی یک تعریف مختصری داشته باشیم. به لحاظ لغوی طهارت به معنای همون پاکیزگیه، به معنای نظافته، و یا اینکه پرهیز کردن و دوری کردن از هر نوع پلیدی. الان اون در واقع پلیدی میتونه حسی باشه، اما با اقسام نجاست ها، و یا اینکه میتونه معنوی باشه، پاک کردن در واقع قلب ها از گناه و معصیت و امثال اون. و اما در مورد تعریف اصطلاحیش یا شرعیش اینطور بیان میشه که در واقع زمانی که ما در مورد بحث طهارت به لحاظ شرعی میکنیم، اینجاست که به معنای رفع حدث عنوان میشه در تعریف فقهی اون. در تعریف فقهی اون، یعنی این که در واقع پاک کردن خود از هر نوع نجاست حسی برای وارد شدن به انجام یک عبادت شرعی. پس یعنی این که به لحاظ شرعی این است که زمانی یک عبادت شرعی از ما پذیرفته میشه که به لحاظ طهارت انسان پاک باشد از هر نوع نجاست. الان این نجاست میتونه ظاهری باشه، نجاست حسی باشه، و یا این که همون نجاست حکمیه که بی‌وضویی و یا جنابت و امثال اون.
در تعریف فقهی اون میگن رفع حدث و ازاله نجس، درست است؟ بله، بله و ازاله نجس یا دور برطرف کردن، یعنی نجاست رو برداشتن، یعنی که پلیدی ها رو، کسی که اگه به جسمش یا لباسش به نجاستی آلوده شده اون رو پاکیزه میکنه، این چیز حسی و ملموسش هست. و اون یکی که حکمی هست یعنی رفع حداست است. حدث هم یعنی حدث اکبر و حدث اصغر هست که جنابت و بیوضویی هست. جنابت و بیوضویی و هر دو در واقع این در اصطلاح فقهی. در اصطلاح فقهی و اگر خوب دقت کنیم رفع همون اشاره داشتید حدث اصغر و حدث اکبر. الان این حدث رفع حدث اکبر و حدث اکبر میتونه با آب رفع بشه و یک جایگزینی داره به نام تیمم که همون خاک باشه. پس اینجاست که روی هم در رفع حدث، در رفع یعنی نجاست حکمیه، در نجاست حکمی بله، بله. اما نجاست حسی اون بایستی بله کلا برداشته بشه و ازاله بشه و کلا این چنان که به سبران در لباس باشه در جسم باشه اونو کلا برطرف بشه، اون همون نجاست حسی بله. پس اگر خوب دقت کنیم در مورد همین بحث طهارت که در مورد بحث لغوی و شعریش عنوان میشه، الان عرض شد برای این که ممکنه همین طهارت که در اصل هم هست با آب ازاله میشه، با آب رفع حدث اکبر و اصغر میشه، همین آب در حد خودش هم یک اوصافی برای اون ذکر شده. یعنی این آبی که ما میخواییم در واقع رفع حدث اصغر و اکبر از طریق این آب خودمون پاک کنیم، این آب در واقع بایستی هم خودش پاک باشه. به طور عموم آب به طور عموم علی ظاهر پاکه، اما اون چه که حساب در روایت ها به اون اشاره شده بر این که این آب در واقع چنان که از بوی اون تغییری نباشه، رنگ اون در واقع باز هم تغییری در اون دیده نمیشه، بالاخره چنین که این اوصاف در آب دیده نشه علی العموم آب پاک است. پس اینجاست که با همین آب این رفع حدث و اصغر و اکبر برطرف میشه. اما چنان که این در واقع آبی نباشه، عذری از استعمال آب باشه، دیگه به عنوان یک جایگزین که یک امر تعبدی هم در واقع حساب میشه، همون به تیمم رو آورده میشه. بله، خیلی موضوع گسترده تر از این هست با توجه به آیاتی که در قرآن کریم داریم و جایگاهی که این موضوع داره، بسیار مهمتر از این هست. ابتدا جایگاه طهارت و اهمیت اون در اسلام رو بفرمایید. بله، اگر ما به قرآن کریم مراجعه کنیم و آیاتی که در مورد طهارت با انواع و اقسام مشتقات اون بررسی کنیم، ده ها آیه داریم که به همین بحث طهارت اشاره میکنه. بله، کلا در کلمه طهارت ده ها آیه، بیش از 30 آیه در قرآن کریم ذکر شده. بله، همینطور. و همچنین اگه خوب هم دقت کنیم، باز هم این بحث به صورت گسترده‌ای هم در سنت پاک نبی به اون چه اشاره شده. اشاره شده است. بله، فکر میکنم اگه فقط ما به یک چند آیه اگر اشاره داشته باشیم به اهمیت این موضوع پی میبریم. به عنوان مثال ما یک سری آیاتی داریم که در اونجا الله واحد عز و جل میفرماند که من چنین بندگانی دوست دارم یا چنین خصال و صفاتی دوست دارم. به عنوان مثال یحب المقسطین، به عنوان مثال ان الله یحب المحسنین و امثال این آیات. الان در لابلای این آیات باز هم والله یحب المطهرین، ان الله یحب التوابین و یحب المتطهرین. پس از جمله چیزهایی که خدای عز و جل اونها را دوست داره و در مورد اونها حمد و ثنای و صورت گرفته این است که الله واحد عز و جل افراد پاک دوست دارد. بله، به طور اون پاکیزگی دوست دارد. یک امر بسیار محبوبی است نزد الله واحد عز و جل که همین چه امر پاکی است. بله، آیا اینجا پاکیزگی حسی هست، جسمی یا معنوی در این آیه که بحث این که خداوند پاکان رو دوست دارد، پاکیزه ها رو دوست دارد؟ بله، خوب دقت، در مجموع این آیات به تمام این موارد اشاره شده. بله، یعنی اینکه همون طهارت یا پاکی و پاکیزگی شامل مسائل مرتبط به امور ظاهری و باطنی. یعنی اینکه الله واحد عز و جل زمانی که در مورد
جانب عبادی، زمانی که یک فرد مسلمان بخواهد به عنوان مثال نمازی برگزار کند، اینجاست که پاکی در اینجا این که پاکی ظاهری باید باشه. بله. یعنی این که یکی از شروط صحت نماز پاکی همون محله، پاکی جسم، پاکی لباسه. پس اینجاست که در اینجا پاکی اول این که انسان پاک باشد به لحاظ ظاهری، برای این که از نظر نجاست حسی نداشته باشه. مورد دوم، همین انسان مسلمان برای برگزاری این گونه عبادت ها بایستی چه؟ به عنوان همون نجاست حسی گفتیم و حکمی. بله. الان به لحاظ حکمی هم بایستی پاک باشه. یعنی این که یا این که این در واقع پاکیش با همان وضو حاصل میشه. بله. که حدث اصغره، و یا این که نه، این پاکی در واقع که به اون حدث اکبر گفته میشه که فقط با غسل رفع میشه، که همان چه بحث جنابت. بله. مورد دوم، باز هم بله، طهارت، طهارت معنوی داریم که در واقع یعنی این که این انسان به لحاظ نهان، به لحاظ باطنش هم بایستی پاک باشه. و در مجموع اگر خوب دقت کنیم، آیات متعددی به هر دو موضوع در قرآن کریم به اونها چه اشاره شده. بله. حالا میریم سراغ بحث این که واقعا اهمیت و جایگاه این، همونطوری که بعضی از عبادات مرتبطه، یعنی صحت بعضی از عبادات مرتبطه به طهارت ظاهری هست، هم از حسیش هم حکمی اون. یعنی نماز نیاز به این داره، حتما طهارت میخواد، حتی برای روزه طهارت میخواد، گرچه طهارت حسی نیست ولی طهارت حکمی رو که باید حتما طرف به عنوان اینکه یه زنی در عادت ماهانه نباشه. بله. و برای اینکه بتونه روزه بگیره باید حتما از عادت تموم بشه و غسل کنه و بعد دیگه، و همچنین خیلی از موارد. بله. دیگه بیشتر عبادات، تلاوت قرآن. به جزئیات این نگاه کنیم، تعدادی از عبادات مرتبطه به این هست، و این خود دلیل بر اهمیت پاکیزگی ظاهری و جسمی هست. گرچه خود وضوی عبادت شاید مقصود این نیست که تمیز باشه و بعد نماز بخونه، مقصود انجام دادن حکم وضو هست و این وضو خودش یک پاکی هست. چگونه به اهمیت و جایگاه طهارت معنوی نگاه کنیم؟ همون به همان گونه که در واقع در مورد طهارت همون حسی ظاهری در قرآن کریم و یا به طور عموم در اسلام اهمیت داره و از جایگاه خاصی برخوردار، در مورد همین طهارت معنوی باز هم به همون مسئله چه اشاره میشه. به عنوان مثال، کل عبادت در بحث صدقات و زکوات، اگر خوب دقت کنیم اینجا اشاره میکنه خدای عز و جل، خذ من اموالهم صدقه تطهرهم و تزکیهم. پس اینجاست که این بحث صدقه و زکات دادن یک بحث طهارتی همراهش است. الان این طهارت، طهارت در واقع ظاهری نیست. بله. پس با زکات دادن، با صدقات و به فقرا بخشیدن و الاخری، این باعث میشه که نهان انسان، باطن انسان به لحاظ معنوی پاک بشه. پس اگر خوب دقت کنیم، یک سری آیاتی داریم که بحث طهارت به امور معنوی داخلی اشاره میکنه، به یک بحثی از این آیات به همون بحثی که ظاهری یا همون حسیش. بله. یا حکمیش. من میخوام بیشتر تمرکز کنیم روی این. بله. موضوع معنوی اون، چون بسیار اهمیت داره و قطعا معنوی از حسی اهمیتش بیشتر هست، از این جهت که قبول بعضی از طاعات، قبول بعضی از عبادات، نه بعضی از عبادات، قبول همه عبادات مرتبط هست به درون انسان، نه صحت. بله. اون صحت اون مرتبط به ظاهره. بله. اما قبول اون مرتبط به باطن و درون آدمیان هست، از نیتش گرفته تا بقیه مسائل دیگه. میان برنامه رو میبینیم، برمیگردیم خدمت شما. بینندگان عزیز با ما بمونید بعد از میان برنامه و بحث طهارت معنوی. با سلامی دوباره خدمت شما بینندگان عزیز. در بحث امروز ما بخش اول صحبتمون پرداختیم به معنی و مفهوم طهارت و همچنین انواع طهارت رو اشاره شد و جایگاه اون در دین اسلام.
اهمیت طهارت همچنان ما کم گفتیم در بابش، ولی به بحث طهارت معنوی که خیلی مهم هست و در قرآن کریم هم در چندین آیات به اون پرداخته شده و دلیل بر اهمیت موضوع هست و تکرار اون، شاید طهارت ظاهری یا حسی در یکی دو آیه بیشتر نیست که به اون پرداخته شده، اما طهارت معنوی در بیشتر آیات بحث طهارت معنویه. فقط در بحث وضو هست که طهارت ظاهری مطرح هست و بعضی هم طهارت ظاهری رو دوباره و ثیابک فطهر رو حمل بر طهارت ظاهری کردن و بعضی هم گفتن نه طهارت معنوی، ولی عموما طهارت معنوی خیلی مهم هست. اینکه خود طهارت معنوی در قرآن کریم اومده، از چه چیزهایی باید انسان طهارت بکنه؟ مثلا در اون آیاتی که فرمودید بحث خود من اموالهم صدقه تطهرهم وتزکيهم بها، بحث طهارت از چی هست؟ چون وقتی بحث طهارت میشه، یعنی اینکه یک نجاستی وجود داره، حالا این نجاست معنوی، این رو پاک کنی چطور، با چی پاک کنی و چطوری پاک میشه؟ اگه خوب دقت می، همونطور که اشاره فرمودید، بحث آیات کریمه قرآن که این در مورد باب طهارت در قرآن به هر دو مورد اشاره شده، اما اهمیت بیشتری داده شده به همون طهارت معنوی. بله. چرا که در باب مقایسه اگر خوب دقت کنیم، طهارت معنوی در جایگاه بالاتریه. بله. اصل طهارت معنویه، یعنی زمانی طهارت در واقع ظاهری از یک مسلمان پذیرفته میشه که به لحاظ نهان، به لحاظ باطنون، به لحاظ معنویش این که پاک باشه، طاهر باشه. پس طهارت ظاهری میشه اینطور عنوان کرد که تابع طهارت معنوی است. و زمانی که گفته میشه به چه صورت طهارت معنوی یا طهارت قلب، این است که انسان اهمیت بده به همان نهان خودش از هر نظر، و در رأس اونها مسئله شرکه. بله. اگر خوب دقت کنیم، مسئله شرک، چرا که بنا به تعبیر آیات کریمه قرآن کریم، به عنوان مثال آیه داریم انما يريد الله ليذهب عنكم الرجس اهل البيت ويطهركم تطهيرا. الان اینجاست که الله واحد عز وجل در این شقی از این آیه میفرمایند که در واقع اراده شرعی الله واحد عز وجل در مورد این بزرگان این است که میخواهد که شما از هر نوع گناهی پاک باشید. پس اصل کار اگر خوب دقت کنیم به لحاظ طهارت معنوی، یعنی پاک کردن قلب از هر نوع غل و غش و حقد و حسد و کینو، در رأس اونها شرک. بله. مورد دوم، به عنوان مثال ما داریم که تعبیر الله واحد عز و جل در مورد مشرکین انما المشرکون نجسون. بله. خب این تعبیر یک معنای خاصی داره. به طور عموم این فرد هر چقدر که مشرک باشد، هر چقدر که تابع هر دیانتی باشه، اون شخص در ذات خودش نجس نیست. به ظاهر اون شخص نجس نیست، به ظاهرش میتونه نجس نباشه، میتونه. بله. باشه. بله بله، مثل بقیه آدمای دیگه. ولی در واقع اینجا بحث همون باطنه، بحث عقیده است، بحث معنویته، معنویه، یک نجاست معنوی هست، نجاست معنوی است. بله. پس اینجاست که الان چرا این تعبیر به کار برده شده که انما المشرکون نجس؟ خب یعنی این که هر کسی که عقیده پاک و صحیحی که منطبق بر قرآن کریم و سنت پاک نبوی نباشد، اون شخص نمیتونه انسان پاکی باشه. پس این گونه افراد بایستی چه در وهله اول به همان پاکی نهان خودشون بپردازند. پس اینجا به این پی میبریم بر این که پاک کردن باطن خود به لحاظ عقیده، به لحاظ معنویت، یک امر بسیار مهمی است. از چه چیزی پاک کنیم؟ بس اینه که این آیه، من میخوام یکی موارد رو بریم جلو. مثلا مورد اولمون همون بحث صدقه که خدا دستور داد به پیامبر که ازشون زکات اموالشون رو بگیر و به وسیله این زکات اونها رو پاک کن و اونها رو تزکیه کن. از چه چیزی آیا دادن صدقه سبب پاکی می شود؟ سبب پاکی معنوی از چه پلیدی هایی؟ بله. از کدوم پلیدی؟ آخر هر عبادتی یه بخشی رو علاج می کنه. مثال، به عنوان مثال عرض می کنم، خدا در قرآن کریم می فرماید این الصلاة تنها عن الفحشاء والمنکر، نماز فحشاء و منکر از آدم پاک می کنه. خب زکات چی کار می کنه؟ زکات هم حتما یه بخش دیگری رو اصلاح می کنه. الان زکات چه بخشی رو
اصلاح میکنه یا صدقه کدوم پلیدی درونی ما رو اصلاح میکنه؟ پس اینجاست که اگر ما خوب دقت کنیم الان وقتی بحث از معنویت میشه بده، بحث از باطن این انسان میشه، الان همونطوری که عرض شد الان بحث ظاهریش مشخصه، بله. اما بحث باطنیش خب الان هر چیزی که در واقع این قلب انسان، قلب این مسلمان آلوده کنه، اون در واقع باعث اصلاح بشه. هر نوع فسادی، هر نوع آلودگی که بتونه این قلب رو در واقع از مسیر خودش منحرف کنه، اون باعث اصلاح بشه. الان ما انواع و اقسام گناهانی داریم که در واقع میتونه این قلب رو سیاه کنه. بله. حقد داریم. درست. حسد داریم، کینه هست، بخل هست، این هم الان زمانی که در واقع بحث صدقات یا زکات به میان میاد، خب این یک درمانی است برای یک معضل داخلیه. یعنی این که به توسط این صدقه‌ای که ما پرداخت میکنیم، بله. خب یک درمانی هست. بله. الان این درمان انواع و اقسام میتونه باشه، در رأس اونها میتونه همین انسان مسلمان چنان که به خودش رو در واقع تلقین کنه، عادت بده که دست باز باشه به فقرا، به مستمندان، به مسکینی، به هر که باشه که اونهایی که نیاز دارن کمکی داشته باشه. خب اولا اینکه این از همون صفت بخلی که در اسلام بسیار مذمومه، این پرهیز میکنه. یعنی یکی از چیزهایی که پاک میکنه در واقع بخل، یک پلیدی هست. 100%. این پلیدی رو در درون انسان برمیداره و بخل رو از دلش برمیداره. اینکه پاک کردن دل انسان از بخل خودش یکی از تطهیر هست. تطهیر معنویه. بسیار جالب. میتونه موارد دیگری هم باشه، گرچه بخل بارسترین اینها باشه. میتونه خودخواهی انسان که پولی که داره، فقرا رو میبینه، بدبختی اونها رو میبینه، ناراحتی اونها رو میبینه، با این ثروتی که در اختیار داره خودخواه نباشه و به کمک اونها بشه تابه. میتونه حب دنیا رو علاج کنه. بله، همین بحث همون خودخواهی، بحث حسادت هم پیش میاد. خب اینا همه در واقع بیماری هستن. بله. الان زمانی که یک انسان مسلمان میاد یک صدقه، یک کمکی به یک فقیری، به نیازمندی میده، خب اینجاست در ذات خودش این انسان احساس آرامش میکنه. بله. همین آرامش در واقع باعث میشه که این انسان در واقع اینجاست که با احساس آرامش کردن زیبایی این صدقه در واقع لمس میکنه. درست. و اینجاست که در ذات خودش همین صدقه میتونه این انسانو تشویق کنه، یک انرژی مضاعفی به اون ببخشه که به عبادت ها بیشتر برسه. ثانیاً اینجاست که حس همدردیه. یعنی کسی که به دیگران کمک میکنه، خب این یک نوع همدردی، یا اینکه نیاز دیگران احساس میکنه، خب این هم باز هم مشکله. پس انسان مسلمان زمانی که بیاد معضلات داخلی خودش، گناهان داخلی خودش رو بیاد از طریق همین صدقات، زکوات و دیگر مسائل و شستشو بده، اینجاست که این انسان کم کم میتواند خودشو به درجه علیین برسونه. الان به عنوان مثال حسد یا خودخواهی یا کبر یا هر نوع بیماری دیگر، بخل، این با شستن با یک شستن همانند شستن نجاست حسی و یا حکمی نمیشه رفع کرد. بله، باید به عملی که مناسب حال خودش باشه. با صدقه میشه بخل رو علاج کرد. با اینکه کسی که نماز بخونه بخل علاج نمیشه. با روزه گرفتن بخل علاج نمیشه. با صدقه بخل علاج میشه. بله، الان در باب همون روزه و نماز هم چیزهای دیگری رو علاج میکنه. بله، در باب همین روزه، بله. اگر خوب دقت کنیم، خوب روزه باز هم، یعنی این روزه گرفتن با این همه حکمت هایی که در مورد ارائه میشه، ولی خب یک شق مهمش باز هم همینه که با روزه گرفتن این انسان مسلمان نیاز دیگران درک میکنه و این میتونه یک سری مسائل زیادی پیش خودش هم درمان کنه. خب اثرات زیادی داره، ولی خاص به شکل خاص در مورد زکات طهارت در قرآن کریم به کار رفته شده و در نهایت روزه هم ما وقتی که زکات فطر رو میدیم پیامبر فرمود طهرت للصائم من الرفث واللغو وطعمه للمساكين، که در اونجا هم باز بحث زکات فطر که میفرن طهرت للصائم که باعث پاکی ایشون میشه. در کل عبادت ها این بحث طهارت معنوی مطرح، حتی در مورد هر کدومشون یه بخشی، البته. بله، مثلا در مورد نماز اگه خوب دقت کنیم
الله عز وجل در مورد میفرماید لمسجد اسس على التقوى. بعد میفرمایند که فيه رجال يحب ان يتطهروا. خب این همین رفتن به مسجد، نماز خوندن، ملازمت مسجد، این خود به خود طهارت برای انسان پیش میاره. چی طهارت؟ طهارت همون معنویه، طهارت قلبیه. بله، پس روی هم رفته. اگر خوب دقت کنیم، طهارت معنوی یک امر بسیار مهمی است که کمک بسیار زیادی میتونه به انسان داشته باشه که از هر نوع گناهی پرهیز کنه. بله. خب من میخوام موارد رو بریم جلو، چون نمیخوام همه رو جمع کنیم توی یک عبارت. به خاطر همین بحث در مورد طهارت رو مقارن کرده با بعضی از اعمال خداوند در قرآن کریم که یکیشون صدقه بود. در مورد دیگری هم اومده، مثلا در موردی که اومده این که از زنان پیامبر اگر سوالی میکنید یا چیزی رو میخواید من وراء حجاب باشه، بعد میفرماید این بهتر است و طهارت برای هر دو. بله، داره که اطهرون. بله. بله. خب این مقارن شده با این، یعنی اینکه بعضی از افعال هست که باعث میشه انسان طهارت براش ایجاد بشه. همینطوری نیست، یعنی بدون کار نیست، بدون عمل نمیشه این طهارت. بله، این هم باز هم یک باب دیگری، یک شق دیگری در این زمینه که طهارت در واقع یک درمانی و علاجی برای اونه. اگر خوب دقت کنیم، به طور عموم در دین مبین اسلام یک بحث بسیار مهمی داریم به نام بحث زناشویی، و یک بحث بسیار مهمی است در واقع اختلاط محرم و نامحرم، یک بحث بسیار مهمی که در واقع الله واحد عز و جل در مورد بحث خانوادگی خطوط قرمزی قرار دادند. اینجاست که در رأس اونها و یا میشه گفت در واقع مقدمه تمام این گناهانی که مرتبطی به این قضیه، همان بحث بیناییه، بحث رؤیته، بحث دیدنه. اینجاست که بعد نظر، نظره. اینجاست که اگر در واقع انسان بتونه با توجه به این آیه که اشاره فرمودید و با توجه به روایت های زیادی داره، اگر بتونه در واقع خودشو از دیدن و نظر کردن به زنان نامحرم جلوگیری کنه، اینجاست که یک کار بسیار بزرگی انجام داده. برای اینکه انسان آلوده نکنه و در این مورد پیشرفت زیادی هم داشته باشه، در نهایت العیاذ بالله این کار نگاه کردن و در نهایت منجر به یک عمل فاحشه نشی، اینجاست که از همان ابتدا الله واحد عز و جل میفرمایند که این نظر نباشه، این اختلاط نباشه، این در واقع نشست و برخاست محرم و نامحرم. بله، در بحث نظر ما رو بهش میرسیم، میخوام یکی یکی بریم، چون اهمیت موضوع خیلی مهمه. اینکه کسی که میخواد به دلش پاک باشه باید حتما چشمش پاک باشه، و در آیه هم بود اشاره کرده. در بحث این آیاتی که بحث چند تا موضوع رو پشت سر هم میاره، یکی خضوع در قول رو میاره، یکی دیگه بحث اختلاط رو پیش میکشه، یا بالقول. آره، بله، تو خونه نشستن همون اختلاط رو بیان میکنه. و موضوع سومی که میگه بحث عدم تبرج، یعنی آرایش نکردن وقتی که بیرون میره، آرایش نکنه، یا اینها رو انجام بده تا تطهیر به وجود بیاد، تا پاکی برای اونها به وجود بیاد، پاکی معنوی. آیا اینها خاص زنان پیامبره یا باید هر کسی دیگری که هست اینها رو اگه داشته باشه به اون طهارت و پاکی میرسه؟ نه، این بحث مختص این آیاتی که اشاره شده، یک سری آیاتی که بله مخاطب در اونجا همسران پیامبر است، ولی این حکم عامه، عام هست، بله، شامل کل زنان مسلمان میشه. بله، تا روز قیامت. اینجاست که در واقع این حکم تشریعی، حکم یک امر تقدی قدری و قضایی نیست که فقط خاص اونها باشه. بله، بلکه به وسیله اعمالی انجام میشه. اگه این اعمال انجام بشه به طهارت دل میرسیم. میان برنامه رو میبینیم، برمیگردیم خدمت شما. بینندگان عزیز با ما بمونید، میان برنامه رو میبینیم و برمیگردیم. با سلامی دوباره خدمت شما بینندگان عزیز. ما در بحث طهارت قلبی یا طهارت معنوی بودیم و مواردی رو ذکر کردیم، اشاره کردیم به اینکه مواردی وجود دارد که سبب طهارت دل از بعضی از پلیدی های معنوی می شود یا بعضی از امراض قلبی می شود، که مانند بخل، مانند حسد، مانند کبر،
مانند حب دنیا، همه اینها پلیدی هایی هستند و یا مانند شرک که بزرگتر از همه اینها هست، به وسیله بعضی از اعمال این طهارت ایجاد میشه، مانند صدقه، مانند زکات و موارد دیگری که الان بهش اشاره خواهیم کرد. جناب شیخ کشکار، بحث آیه تطهیر همراه هست در قرآن کریم، اولا خیلی معروفه، همه مردم اون رو میشناسن، بعضی ها تلقی خاصی از اون دارن و فکر میکنن که این آیه دلالت بر عصمت اهل بیت میرسونه و تمام اهل بیت معصوم هستند و گناهی نخواهند کرد. بعضیا نه این رو، یا اکثریت اهل علم این رو بر این حمله میکنند که نه، این یک حکم شرعیه و در واقع خداوند به وسیله انجام بعضی از اعمالی که اونها رو بهش مکلف کرده این طهارت رو براشون ایجاد کرده. بله، توجه فرمایید، این آیه یا که به آیه تطهیر معروف، خب در واقع این آیه نیست، یک شقی از آیه است. انما یرید الله لیذهب عنکم البیت، انما یرید الله لیذهب عنکم البیت، اهل البیت الرجس و یطهرکم تطهیرا. اینجاست، این یک شقی از آیه. همونطوری که اشاره فرمایید، خوب دقت کنیم، این آیه در سوره احزاب، ما قبل این آیه و ما بعد از اون کلا بحث در مورد همسران پیامبر است. این اولی مطلبی که در این مورد باید اشاره بشه. این بحث کل این آیات در مورد خطاب همسران گرامی پیامبر علیه الصلاه و السلام رضی الله عنه جميعا. مورد دوم، همونطور که اشاره فرمودید، این بحث یا همون کلمه تطهیری که در اینجا به کار برده شده، اینجاست همون بحث عصمت نیست، بلکه این است که الله واحد عز و جل در اینجا قبل از این آیات احکامی رو گفته. بله، قبل از این احکامی اشاره میکنیم. الله واحد عز و جل در این مورد بعد از ذکر یک سری آیات و ذکر یک سری احکام، در نهایت اونها مورد خطاب قرار میدهد که الله واحد عز و جل دوست دارد، و در اینجا اراده شرعی است. چرا بله. که ما اراده کونی داریم و اراده شرعی. اراده شرعی این است که خدای عز و جل این امر دوست داره برای شما. الان چی از چی چیزی و برای چه؟ یعنی امر کرده به این. امر نه کرده. تنها دوست داره، بلکه بله امر و دوست داشتن. اینجاست که همین اراده شرعی که شامل همسران پیامبر علیه الصلاة و السلام باشد، این است که الان شما از چه چیزهایی بایستی پرهیز کنید تا به این طهارت برسید. این طهارت، طهارت حسی نیست. یعنی به این معنا هست، یعنی میفرماید که اگر خداوند شما رو مکلف کرده به این که در خونه هایتون ذکر زیاد بکنید، وذکرن فی ما یتلا علیکم من کتاب الله و فی بیوتکم، بله ذکر کنید. دوما فرمود که اگر کسی اومد سوالی کرد از شما با حجاب، ولا تخضعن بالقولی، خضوع در قول نداشته باشید. بله، بعدش ولا تبرجنا تبرج جاهلیت، وقرن فی بیوتکم، نه اومده. اینها اومد میگه اینا رو انجام بدید. بعد میفرماید انما یرید الله ان یذهب عنکم الرجس اهل البیت، با اینی که اینا تکلیف ها رو بر شما دادیم، خداوند میخواد که شما رو پاک کنه از رجس و پلیدی. کدوم پلیدی؟ خب پلیدی حسی قطعا نیست. احسن. مقصود از پلیدی همون مواردی است که ذکر شد. بله، همون مقصود از طهارت پاکی همون طهارت معنوی است. معنوی است. و اینجاست در واقع اگه خوب دقت کنید، اینکه شرط و مشروطه. بله، یعنی این که این همه شما بایستی رعایت کنید تا اینکه در نهایت به این امر مهم که مورد نظر و مورد خواست الله واحد عز و جل که طهارت باشد، شما به اون برسید. یعنی اینکه شما در واقع اولا اینکه در باب سخن گفتن با دیگران نرمی از خودتون نشان ندهید. خب این بحث زنان پیامبر، ولی خب به طور عمومه. الان بیایم این قضیه، همین بحث این که یک زن مسلمان نبایستی نسبت به دیگران در واقع این که به نرمی سخنی بگوید و یا این که در واقع بیش از نیاز صحبت کنه و الاخری. اصلا بس اینه که طهارت یک نیاز همه بشر هست، خاص زنان و پیامبر نیست. اصلا. فقط زنان و پیامبر تا این طهارت رو داشته باشن. این طهارت مختص همه بشره، چه زن چه مرد، ولی این احکام خاص زنان هست. زنان با این احکام به اون جایگاه خواهند رسید. و در واقع فرمایشون صحیح، اما در واقع دیگر زنان مسلمان نسبت به زنان پیامبر در این باب نیازشون بیشتره. اگر خوب دقت کنیم، درست است این فرمایش الله واحد عز و جل برای همسران پیامبر، ولی خب ما در نتیجه اینو عرض میکنیم برای اینکه همسران پیامبر اینو تطبیق کردن. بله، یعنی
الله واحد عز وجل به اونها میفرمایند که ولا تخضعن بالقول، اما هیچ کدام از همسران پیامبر این رفتار و این خصلت رو نداشتند. اما در واقع این یک نوع یاداوریه، یک نوع آموزشی، یک نوع تعلیمی است از جانب پروردگار عالم برای بندگانش. الان در رأس اونها همین قشر. مورد دوم، ولا تبرجن تبرج الجاهلیت الاولی. خب اگر دقت کنیم، همسران پیامبر علیه السلام هیچ کدام از اینها همانند اقوام گذشته و جاهلیت این گونه تبرج نداشتند، بلکه در نهایت حجاب الاخری. پس اینجاست که به این نکته مهمی رسیم، بلی اینکه الان هرچند که مخاطبین این آیه همسران پیامبر هستند، اما امروز نیاز زنان مسلمان در واقع بیش از همسران پیامبرند. بله. چرا که الان، چرا که همسران پیامبر با توجه به این مواردی که خدای عزوجل در مورد اونها نصایحی دارند، ولی در کل همسران پیامبر صحابی هستند. خب اونا عمل کردن به اینها. عمل کردن و صحابی هستند. بله. چون صحابی هستند، پس خدای عزوجل از اونها اظهار رضایت نموده. اون بحث صحابه و اظهار رضایت خب شامل همسران پیامبر میشه. و اینا دو خصلت دارن. از دو صفت مهمی برخوردارن. صفت و خصلت صحابی بودن و صفت و خصلت اهل بیت بودن. بله. مورد دوم این است که الان این بحث برمیگرده به همون بحث طهارت معنوی. بله. یا قلبی. پس اینجاست که به طور عموم برای اینکه یک مسلمان و به ویژه در بحث این آیات که مرتبط به زنان مسلمان، برای اینکه به طهارت داخلی معنوی قلبی برسند، پس باید که این موارد رو چه رعایت کنند. بله. یکی این که به لحاظ نظر خودشون حفظ کنند، به لحاظ نشست و برخاست خودشون حفظ کنند، به لحاظ اختلاط خودشون حفظ کنند، به لحاظ سخن گفتن باید یک سری مسائل رعایت کنند. بله. در باب آرایش باید بله حجابشون رو رعایت کنند. بله. بله حجاب رعایت کنند. در باب آرایش اون هم یک سری چارچوبی داره. بله یک زن مسلمان در باب آرایش در منزل خودش برای همسر خودش هر نوع آرایشی میتونه داشته باشه، اما زمانی که خارج از منزل بخواد بره، خب این مسائل رو بایستی چه رعایت کنه و احتیاط کنه. بله. پس اینجاست که الان رعایت کردن این همه موارد در نهایت منجر به یک امر مهمی میشه و اون طهارت قلب و یا همون طهارت باطن و یا طهارت چه همون معنوی است. بله. بسیار موضوع مهمیه. خیلی جالب هست این که این آیات در واقع طهارت دل رو واگذار نکرده به تنها آرزو کردن. حالا خیلی از ماها، خیلی از آدمیان دوست داره، میگه دوست داره، آرزو میکنه کاش دل پاکی داشت، کاش تقواش خیلی زیاد بود، کاش در دلش خشوع و خضوع زیادی بود. دعا میکنه، میگه که دعا میکنه، میگه خدای دل منو پاک کن، یک دعای مرا اللهم طهر قلوبنا، و در طهارت قلبم همه دعا میکنند، همه خواهان این هستند، حتی اونی که اهل معصیت این رو میخواد و دوست داره. ولی خداوند اینجا نفرموده شما فقط دعا کنید که دلتون پاک بشه، نفرموده فقط آرزو کنید که دلتون پاک بشه، بلکه اونها رو راهنمایی کرده به مجموعه از افعال، مجموعه از اعمال رو انجام بدید تا به این طهارت برسید. احسنت. و این نقطه تربیتی مهمیه. اگر روی این موضوع هم صحبتی بفرمایید. بله، همونطور که اشاره فرمودید، بحث این که کلا در باب عموم مسائل مرتبط در اسلام، بحث این است که در واقع عمل در کنار باشی، نه فقط قوله. حتی در قضایای دیگری داریم، به عنوان مثال شکره. بله. یعنی انسان ورد زبانش اینو در واقع بگه، شکر به جا میاره، الحمدلله میگه، ولی خب اینجاست که بایستی قلب اون متأثر باشه، عملا بایستی اعمالی نشون بده که واقعا انسان شاکری است. در باب الان همین قضایایی که مرتبط به طهارت قلب، این فقط باب تمنی و یا باب آرزو داشتن این کافی نیست. یعنی این که و حتی دعا کردن هم کافی نیست. بله. باید حتما با دعا اسباب دیگه‌ش هم که این اعمال هست انجام بده. انسان مسلمان بیاد بشینه فقط دعا کنه. خب دعا از یک طرف دعا کنه، از طرف دیگر خب اعمالی تلاش نکنه و اعمالی انجام بده منافی با این دعا است. بله. پس این دعا کردن به عنوان یک سلاحی است. بله. این دعا کردن باز هم شرط و شروطی داره. یعنی انسان زمان
دعا داشته باشیم همیشه و همراه دعا این اعمال رو انجام بدیم. 100%. یعنی این که ما وقتی زمانی که وارد دعا میشیم، وارد راز و نیاز میشیم، باعث یک سری افعال و در واقع اعمال خوبی هم داشته باشیم که این دعایمان به استجابت نزدیکتر کنیم. اما این که ما دعا کنیم و اعمالی منافی این دعا در واقع انجام بدیم، خب این دعا، خود دعا جناب استاد اگر خوب دقت کنیم، یکی بحث الان که بحث دعا شد، دعا داریم و داعی داریم، یعنی خود دعا مستجاب نمیشه، این داعی است که مستجاب میشه. برمیگرده به فعل، به عمل همون کسی که دعا میکنه، دعا کننده. پس اینجاست که همین دعا کننده بایستی خودشو اونقدر در واقع سیقل بده، تمیز کنه، طهارت و پاکی قلبی و معنوی و داخلی داشته باشه که در نهایت بر دعا تأثیر گذار باشه و اون دعایش به لطف و کرم الله واحد عز و جل چه مستجاب بشه. یکی از مواردی که ذکر شده در بحث طهارت، طهارت از فحشا هست. طهارت از فحشا در موارد متعدد اومده، از جمله چیزی که از در مورد قوم لوط، وقتی که قوم لوط مردمان بدی بودن و آلوده بودن به اون گناه معروفی که معروف است که آلوده بودن به گناه لوات، وقتی که لوط و قومش رو تصمیم گرفتن از شهرشون بیرون، گفت اخرجوهم من قریتکم انهم اناس یتطهرون، یعنی اینجا گفت که اونا حاضر نیستن این کار بدو بکنن، این رو از شهرتون بیرون کنید. بله، اینجا طهارت از فحشا یک مورد مهمی است، همچنین که در مورد چشم چرانی میفرماد و قل للمؤمنین یغضوا من ابصارهم ويحفظوا فروجهم، که اینجا هم بحث میفرماید ذلك ازکا لکم و اطهر. بله، باز هم همونطور که اشاره شد، مقدمه و منبع کل این قضایا در اصل همون بحث غض البصر، یعنی چشم پوشیه، این به عنوان یک مقدمه مهمی برای این گناهان. الان بحث داستان همون قوم لوط این است که در واقع از همون بحث لوات و بحث فاحشه و زنا و الاخری به عنوان چه؟ به عنوان یک گناه بزرگ یاد میشه و در مقابل اون بحث پاکیه. الان افرادی که در اونجا پاک هستند و از این قضایا بدورند و آلوده نیستند، اینها در واقع مورد مسخره قرار میگیرند و اینکه در واقع اینا میخوان پاک بشن و الاخری. اما اگر خوب دقت کنیم، به همان گونه که بحث ولا تخضعنا بالقول، بحث ولا تبرجنا تبرج الجاهلیه الاولى، بحث همینا مرتبطه به این موضوع، مرتبطه به این موضوع، مقدمات این موضوع هست، مقدمات این موضوع. پس اینجاست که یک زن مسلمان برای اینکه خودش رو نگه بداره و خودش رو به در نهایت به این فاحشه آلوده نشه، باعث این مقدمات رو رعایت کنه. البته خب بحث فحشا تنها مرتبط به زنان نیست، مرد و زن باید طهارت از فحشا داشته باشن و دلشون رو پاک کنن از اینکه برن دنبال این، نه تنها دل بلکه اصلا عملا آلوده نشن به این گناه. در آیاتی هم که بحث حکم زانی هست و حکم زانیه هست، و اگه برمیگردیم به احادیث هم معروف هست که مردی که مرتکب زنا شده رفت خدمت رسول الله علیه السلام، گفت که یا رسول الله طهرنی، گفت که منو پاک کن. لفظ طهرنی رو به کار برد برای اینکه حد برش جاری بشه. و در بحث توبه هم که اومده، باز همین موضوع مطرح هست که یحب التوابین والمتطهرین. نه، این بحث عامی است در باره به طهارت، بحث عام شامل قشر زنان و قشر مردان میشه. بله، برای عموم مسلمانان. ما 2 دقیقه بیشتر وقت نداریم. بله، این بحثی که در مورد بحث طهارت میشین عموم برای کل مسلمان. ان الله يحب التوابين ويحب المتطهرين، خب متطهرين شامل همه، والله يحب المتطهرين شامل همه، مخصوصا الفاظی که الفاظ مذکری که در قرآن کریم به کار برده میشه، این الفاظ مذکر شامل هر دو قشر میشه. اما اینجا که ما در واقع زوم کردیم به این قضیه بحث زنان، قشر زنان، این است که در مورد آیات به جزئی تر اومده، به جزئی تر و آیاتی که مرتبط به همسران پیامبر اشاره شده. از این بابت رو این قضیه بیشتر یعنی اشاره داشتیم. اما در کل بحث طهارت
بحث عمومه و مرتبط به همه مسلمان است. بحث طهارت از فحشا خیلی مهم هست، چون در قرآن کریم به جزئیات بهش پرداخته شده، از غض بصر گرفته تا بحث امتناع دوری از لواط تا بحث خضوع در قول و موارد دیگری که وجود داره به این تفصیل پرداخته شده، دلیل بر اهمیت موضوع طهارت به همین علت است که جزئیات زیادی در بابش ذکر شده. در بحث مثلا غض بصر نفرموده تنها، جدا کرده، هم در مورد مردان گفته آیه، هم در مورد زنان گفته آیه، در حالی که در بحث نماز زن و مرد رو جدا نکرده از هم دیگه. در بحث روزه نفرموده آیات خاص به زنان بگه، آیات خاص به مردان بگه که روزه بگیرید. به انتهای برنامه رسیدیم، تا برنامه دیگر انشاءالله در خدمت شما خواهیم بود و ادامه این موضوع رو خواهیم داشت. بینندگان عزیز با ما باشید، در هفته آینده انشاءالله ادامه همین موضوع رو خواهیم رفت و شما رو خدای بزرگ می سپارم. صلی الله علیه و آله محمد و علی آله و صحبه اجمعین.